هوا خیلی سرد است. بنابراین من سلام گرم خدمت همه شما بینندگان زاویه مدیا تقدیم میکنم. امیدوارم سلام مرا پذیرا باشین و در ضمن ممنون هستم که یک بار دیگر در این برنامه و در یکی از قسمت‌های دیگه لیتس بال در کنار شما هستم. و فرصت رسیده که مهمان برنامه امروز رو برای شما معرفی کنم. بله، کسی در کنار ما قرار داره که مطمئن هستم هر کدام از شما سالهای سال با صدا و هنرنمایی‌هاش خاطره دارید. بله، آقای ممنون مقصودی امروز در کنار ما هست و سپاسگزار هستم که وقت دادین و فرصت دادین و امروز با یک فرمت کاملا متفاوت در کنار ما در برنامه حضور دارین. بسیار تشکر. سلام تقدیم میکنم به شما و تمام دوستایی که برنامه تان میبینن. بسیار جای سعادت است برای ما که من امروز در برنامه شما شرکت کردیم و تشکر میکنم از دعوتتان. خواهش میکنم. خیلی ممنون شدیم که حضور پیدا کردین. چالش مرا به بازی بالینگ میپذیرین دیگه ان شاء الله. و امیدوار هستیم که بازنده برنامه امروز من نباشم و ممنون آقای مقصودی صاحبم نباشن، چون توقع من است که حداقل مساوی شیم. درست است؟ چون چیزی که من اول دیدم در اولین راوندی که تمرینی بود تقریبا حس بازندگی برام انتقال پیدا کرد، اما امیدوار هستم که نبازم. خواهش میکنم. شما همیشه برام دسته. خواهش میکنم. استاد جان اگر موافق باشین گیم شروع کنیم و بعد زمان داریم تا برسیم به پرسش‌های شما و پاسخ‌های آقای مقصودی در ارتباط به من اکثرا در تلویزیون ها دیدم و چیز جالب است. من که میبینم فضایش، لایتنگش و قشنگی نظم بازی را و که کدام کلاس مردم نه واقعا دلچسب است و هر بار زدن چقدر آدم به باخت و برد نزدیک میشه که قشنگ است.
باز هم تشکر، خسته نباشین. به اینکه یک رفع خستگی کنیم و بعد میریم سراغ سوال‌ها که من پیش خود دارم و تعداد زیاد از این سوال‌ها ارتباط میگیره به بیننده‌ها و مخاطبای زاویه میدیا که مطرح ساختن با من تا بتونم با شما شریک بسازم. فرصت رسیده تا پرسش‌های خود و شما رو با مقصودی صاحب شریک بسازم و ببینیم که پاسخشان چه هست. به عنوان اولین پرسش مقصودی صاحب، امیدوار هستم که این سوال زیاد برای شما بی معنی معلوم نشه، ولی در هر صورت یکی از دوستا پرسیده ممنون مقصودی کی است در حال حاضر و چی ممنون مقصودی را ممنون مقصودی ساخت؟ امیدوارم درست مطرح شده باشه. بسیار تشکر. یک بار دیگه این سوال جواب میگم. مقصودی یک کوچک از یک خانواده بسیار غریب ولی صاحب معرفت. زیاد خوش هستم که من از یک فامیلی هستم که نه تنها تانستیم خواهشات پدر گرامی، برادرای گرامی ولی سلیقه خودم که شامل این ترتیب زندگیم شده هستم و ای که چگونه ما این سعادت نصیبم شده که مردم واقعا احترام میکنن که بسیار ممنون و مشکورشان هستم. او موجودیت مردم عزیزم است. با وجود تمامی تکالیف و پرابلم هایی که دارن اونا هنر دوست هستن. ای کاش بتانم ارزش های هنری را اول در وجود خود جمع بکنم، دوباره یعنی بعد از صیقل شدن تقدیم جامعه بکنم و وقت جامعه بپذیره که این یک ارزش هنری است، اونا حتما احترام میکنن که من ممنون و مشکور و سپاسگزار مردم هستم. همه نگران هستن که شما امسال چندمین سال زندگیتان رو دارین سپری میکنین. خوشبختانه که یک سال دیگه در تجربیاتم افزود شد. یعنی 53 بودم، 54 شدم و کمتر از نیم قرن است که در این کره خاکی زندگی میکنم، ولی شرمنده هستم که زیاد نتانستیم خدمت بکنم. ولی خوب است که یک سال پر از چالش گذشت و مرا وادار ساخته تا امی باقی عمر که داریم یک مقدار حسابی و با کیفیت در برابر مردم ما ایستاده باشه. در حال حاضر تنها کمبودی را که در کار هنر و صورت کل در افغانستان میبینین چه هست؟ فهم، شعور، آنچه که تئوری فیلمسازی و ساخت یک اثر هنری را میسازه. طبعا عزیز این موضوع بسیار مهم است و خوب شد که سوال کردیم. ما ممکن است پول داشته باشیم که هست، وسایل بسیار قشنگ داریم که میلی میبینم، ساوند تصویر یک جا بدون لایت شما میتونین از نور طبیعی استفاده بکنین. همچنان اتو استعدادها هستن که به آسانی و وقت کم میتونیم جمع شویم، ولی او وقت که کار میکردیم بسیار سخت بود. ساوند جدا، تصویر جدا، میوزیک جدا، ایدت بسیار مشکل داشت و جمع شدن هنرمندا با تمام فقرشان واقعا کار سختی بود. ولی چیزی که بسیار مهم بود او سواد، فهم و از فهمم که بالاتر تعهد بود. وقتی من میگفتم که با خودت کار میکنم، با تمامی فقر و مشکلات اقتصادی و ترانسپورت و مسائل سیاسی که داشتیم میامدیم کار تکمیل میکردیم که این یک ارزش بود. و یک بار دیگه میگم براتون که تا فهم یک کار نباشه من فکر نمی کنم که کوچکترین کار را بتانیم. ما با خیالات خود میتونیم پرواز بکنیم، سر کوها بریم، صاحب هستی شویم و ده ها ارزش دیگه که نمیتونیم عمل به اروپا بریم، در خیالات میتونیم. کی کار بسیار معجن است برای تولید ارزش های هنری. پس اگر فهم و قابلیت داشته باشیم و فیزیکلی بخوایم بریم به مقصد خود، این فکر میکنم که یکی از اولویت های کار است که بازم میگم فهم. استاد جان، پرسش بعدی که مطمئنا خیلی زیاد از شما شاید پرسیده شده باشه تا به امروز، چرا سریال دکندزوی دوباره ساخته نشده؟ امیدوارم درست تلفظ کرده باشم، همیشه مشکل دارم. بسیار خوب. سریال تلویزیونی دکندزوی که قریب 29 تا 30 سال پیش ساخته شد، پروگرام همی بود که باید سریال باشه دیگه.
به این معنا که هر اپیزودش که ساخته میشه باید برای اپیزود دیگهش نوشتهش تایار باشه تا او رو ما ریکارد بکنیم و تا وقت دیگه صحنه هاش یا اپیزودهای دیگهش. نیت امی بود، پروگرام امی بود، ولی متاسفانه تا 3 قسمت تانستیم ما او رو ثبت بکنیم. بعد از او چیز نازل شد در کشور ما که اصلا انتظارش نداشته. جنگ و خون و آدم ربایی و 10 کار زشت دیگه جاگزین تمامی امورات کشورم شد که دیگه نمیتونستیم کار بکنیم. برای که هر کس در فکر بود که چگونه خود نجات بدن، چگونه نان پیدا بکنن، چگونه اولاد خود نگاه بکنن. که بازم میگم ای کاش میتونستیم ادامه میدادیم تا حداقل امی سریال اگر تا امی روزام ادامه میداشت، هر شب اگر 1 ساعت این نشر میشد جای 1 ساعت سریال های خارجی رو میگیره که متاسفانه آل حاکم هستند و میتونن هر چیزی بکنن. این سوال به دلیل پرسیدم که کسی هم پرسیده بود که مقصود شب چطور خودش را و تمام روح و وجودش و کلا خودش را در رول شادگل میتونست قرار بده و چقدر سخت بود کار برش. واقعا سخت بود چون او وقت تجربه مثل تجربه امروزی نبود، ولی کوشش های کارگردانم جناب دکتر سید واحد نظری، نوشته که شده بود و هنرمندای قشنگ کشورم که در او سهم داشت و همچنان به عنوان ابزرویشن یا مطالعه عملی که کارگردان مرا به جاهای مختلف می برد تا غیر از تشریح و توضیح صحنه ای باید با اون مناطق، با اون مردم، با اون افکار ای آشنا شود که کارش بسیار پسندیده و ما ممنونش هستم که قدر زحمت با ما کشیده. ولی مکلفیت های خودم در قبال بازی کردن نقش به گونه طبیعی یکی از گپایی بود که میرسم به گپ تعهد خود. کوتاه برتان بگویم که یکی خود تعهد خودم دیگه عشقی که نسبت به بازیگری دارم این تنها عشق نیست، یک دیوانگی است که ای کاش به دیوانگی یک مقدار عمیق‌تر برسه. پرسیدن چرا سینمای افغانستان رو به زوال بوده تا به امروز؟ زوال یک مقدار ظالمانه است کلمه. زوال نوبر نیستی، نابودی، رو به غروب که من امیدوار هستم. امیدوار به این هستم که عمل ما در 15 هنرهای زیبا در دیپارتمنت سینما شاگردایی داریم که هم اکتینگ می‌آموزن، هم نویسندگی، هم کارگردانی، هم فیلم برداری، ادیت، عکاسی، تئاتر و بازیگری در تئاتر و این روز افزون است. هر روزو اگر مبالغه نکنم هر سال بالاخره تعداد شاگردای ما در 15 زیادتر میشن. و پرسش دیگه ما در ارتباط به خانواده تان است آقای مقصودی. اگر بگین که چند تا پسر و چند تا دختر دارین و این خانواده رو کیها تشکیل میدن در حال حاضر؟ شکر خداست 4 اولاد دارم، خانم ما است، ما هستم. خانه ما بسیار کوچک است، کاش این پروگرام در خانه ما ثبت نکردیم. ولی چیزی که بسیار قشنگ دارم کتابای قشنگه. آلیست. بازم تشکر از اینکه لطف کردین دعوت مرا پذیرفتین، در برنامه حضور پیدا کردین. امیدوارم برنامه به دل شما بوده باشه. می‌خوایم حرف آخر شما رو از دوربین زاویه میدیا برای مخاطبان زاویه داشته باشیم. تشکر از اینکه مرا دعوت کردین و تشکر از همکارایتان از زاویه میدیا مخصوصا. بیاین کتاب بخوانیم تا یاد نگیریم ادعایی که داریم او رو ثابت کردن نمیتونیم. تشکر، سپاس شما. خب و شما پایان یک برنامه دیگر از زاویه مدیا شاهد هستید. سپاسگزار هستم که برنامه قبلی رو تماشا کردین، تمام دیدگاه شما رو خواندم و یادداشت کردم. در برنامه آینده تلاش میکنم که نکته به نکته جوابتون در صورتی که امکان داشته باشه. ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کرده و زنگوله رو فشار بدین تا از آپلود برنامه‌های جدید زاویه میدیا با خبر باشین. هوا سرد شده، مواظب خود و خانواده‌تان و همینطور افراد دور و برتان باشید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.